سلام دوستان عزیز، خوش اومدید یک ویدیو دیگر چنل میزدم. خب دوستان، فعلا ما به طرف میرالدروید شهید هستیم، یا بهتره بگم طرف پاینو، و قصد داریم بریم طرف پل پشو. بله، از مسیر دروازه قندار به پل کارته میریم و از مسیر پل مالا میریم طرف پل پشو. از شما دعوت میکنم تا آخر ویدیو با ما همراه باشین. نکرد تا حالا عضو چنل میزدم نشدین، چنل رو سابسکرایب کنین، نوتیفیکیشن آن داشته باشین تا از آخرین آپدیت ما باخبر باشین. در ضمن نگفتن نمونه که این ویدیو هم به درخواست یکی از مخاطبین چنل که چند روز پیش کامنت داده بودن و گفته بودن که بریم پل پشتو، و ما هم خواستیم که سر بزنیم طرف پل پشتو. خوبی سرک به نام سرک شهدا یاد میشه که مستقیم میره طرف پل کارته و از اینجا میره طرف پل مالان و دیارجا و طرف پل پشتو. خب دوستان، قسمت در تصویر میبینید در سمت راست ما بساتی زیادی هستند که میوه‌جات، سرکریباب و غیره میفروشن، و همیشه در این قسمت جاده شلوغه و همون خاطر رفت آمد به روی طرف ابتدای جاده کمی مشکله. خب دوستان، قسمت پل کارته از روی پل تیر میشیم و ما میریم به طرف پل پشتو یا پل مالون. خب دوستان عزیز، این قسمت جاده کاملا کلان شده و دوباره اسفالت شده، یک جاده خیلی خیلی جور شده. انشاءالله که در سالهای پیش رو اینجا یکی از مناطق پر رفت آمد شهر خواهد شد و یکی شهر روز به روز داره کلان میشه. در سمت چپ ما یک جاده دو طرفه یا دو سرکه اسفالت شده که مستقیم میخوره به طرف جاده امام بخاری یا جاده میدان هوایی یا جاده پل پشتو که میگن. ما این مسیر انتخاب کردیم و خواستیم که از این مسیر بیایم، ولی جاده که طرف جاده امام بخاریه و جاده خیلی سرسبزه و خیلی یک فضای خیلی عالی داره. این جاده هم قراره که وسط از بلوار ساخته بشه و در سالهای آینده انشاءالله که این جاده هم مثل جاده سرسبز خواهد شد. خب دوستان، زیادتر مناطق من نمیشناسم به خاطر از اینکه رفت آمد زیاد کردیم از این را، ولی به نام نمیشناسم کل منطقه. دوستانی که این مناطق را میشناسن لطفاً در کامنت بگن که دقیقاً کجای اسم این منطقه چیه، تا همه دوستانی که این ویدیو میبینن مطلع شن و بفهمن که به اسم این منطقه را بفهمن.
خب دوستا سر شهرهی رسیدیم و سمت راست ما طرف پل مالون میره که انشالله یک روز بخصوص میمون طرف هم میریم. این جاده با نام جاده عبداللطیف سوری نام داره که جاده مستقیم بیره میشه کنار جزیره کوچک و پل پشتو. این جاده من جاده درودرازیه و یک جاده سرسبز هم هست. خب دوستان در این جاده یک منطقه قدیمی هم هست که در سمت چپ ما واقعیت داره به نام چهار کفترخون میگن که فکر کنم قریه و خیلی قدامت داره. انشالله که روز اینجگارم به تصویر خواهم کشید. فعلاً به راه ادامه میدیم طرف پل پشتو. خب دوستا رسیدیم به قسمت سرعی که سمت چپ ما طرف شهر پس میره یا طرف ولایت و سمت راست ما طرف پل پشتو میره. خب دوستان ما اول پل رد میکنیم بخاطر اینکه خود پل رو ببینیم. به طرف پل یک دوری میکنیم و بعد تمشیم کنار رود ببینیم که رود او داره یا نه. خب دوستان یه پل پشتو میگن که یک پل خیلی عالیه لمیاری جور شده و در مقابل ما سیلو قرار داره که در زمانهای قدیم میگن در اینجا گندم نگهداری میشده. دقیقا فلان نمیفهمم که چی هست، آیا گندم نگهداری میشه لکم یا نه. سیلوی دولتیه که در هر رژیم مربوط دولت میشده و در اینجا گندم نگهداری میشده. خب در این قسمت سمت راست ما جمع بازار هم میگن که در این قسمت موتورهای ویشی و دیگه موتورها به فروش میرسه. در این قسمت بانگای پل پشتوم هسته که موتور فروشی هایه. البته موتور فروشی ها به اینجا هم هست و بقای چهار زریدار هم هست که این قسمت فکر کنم بیشتر رونق داره تو قسمت بقای چهار زریدار.
دوستان عزیز، پس این مسیر رو دوره کردیم و رسیدیم به ابتدای مسیر پل پشتو. پس دوره میکنیم از این قسمت رو نمیشیم به کنار رود. خب دوستان، قسمی که در تصویر میبینیم رود کاملا خشکه و آب نداره. چند ماه پیشتر که ما اینجا آمده بودیم کاملا اینجا زیر آب بود و قسمی که در تصویر میبینیم فلان هیچ آبی در قسمت نیه. مسیری که فلان ما میریم قبلا اینا زیر آب بود دور کرد. خب دوستان، قسمی که در تصویر میبینیم کم کم هوا تاریک شده و ای که مسیر زیبایی خاص خود رو داره. خب من دیگه صحبت نمی کنم و شما دعوت میکنم که بیننده تصویر زیبای این مسیر باشید. در سمت چپ ما رستوران و باخسرای ققنوس، یک رستوران و باخسرای خیلی زیبای مزیتر وقتا اوقات بیکریر میم. اینجا خود فامیل، اینجا برای فامیل هست و میتونه هر کس با فامیل خود یا مجردی بیایه. مکان ها سیوای بخش فامیلی سیوا، بخش مجردی سیوا، هم غذای لذیذی دارن و همی که یک مکان خیلی سرسبز و خیلی خالی برای تفریح. حتی یک پارک هم دارن که برای اطفال و میتونن اطفال اینجا سرتیبی کنن و بازی کنن. یک مکان خیلی آرامش بخشه. خب
خب دوستان عزیز، ممنون از اینکه تا آخر ویدیو با ما همراه بودین. اگر از ویدیو راضی بودین لطفا ویدیو رو لایک کنین، کانال ما زنده، اگر تا حالا سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین، نوتیفیکیشن آن داشته باشین تا از آخر اپدیت های ما باخبر باشین. نظرات، پیشنهادات و انتقادات خود را در پایین همین ویدیو بنویسین تا برای بهبود کانال استفاده کنیم. تا ویدیوی دیگر، خداوند یار نگهدار همگی شما عزیزان. روز روزگار خوش.